والدین عروس و داماد این رسم کهن رو به جا میارن. به نام نامی یزدان. در نزد انجمن آقای من، آیا به تراوت بهاران سوگند یاد می‌کنید تا هماره آنچه بر خود روا می‌دارید بر همسر خویش روا دارید و آنچه بر خود نمی‌پسندی بر او نیز نپسندی؟ برای او همسری وفادار و برای فرزندانت پدری خردمند و راهگشا باشی؟ سوگند یاد می‌کنم. در نزد انجمن بانو، آیا به سرسبزی و باروری تابستان سوگند یاد می‌کنی تا با همسر خویش مهربان و همدل باشی و غرور احترام او را همواره به جای آوری؟ نیاز او را نیاز خود و در بی‌نیازی و بی‌آزی همساز و همگام وی باشی؟ سوگند یاد می‌کنم. در نزد انجمن آقای من، آیا به رنگ و رنگی پاییز سوگند یاد می‌کنی تا هماره پشتیبان و یاور وی باشی در شادی‌ها، غم‌ها، دارا و ناداری‌ها، تندرستی و بیماری منزلت بانوی خویش را در تنهایی و در میان انجمن چون گوهر یگانه پاس داری؟ سوگند یاد می‌کنم. در نزد انجمن بانو، آیا به سپیدی و پاکی زمستان سوگند یاد می‌کنی که همواره چراغ گرمی بخش بختتان را روشن و پرفروغ نگه داری و برای او همسری وفادار و برای فرزندانت مادری دلسوز و مهربان باشی؟ به خانه‌ات شادی و گرمی بخشیده و هر آنچه در توان داری را در آذین بندی و پاکی آن به کار گیری؟ به نام نامی یزدان. به نام نامی یزدان. تو را من برگزیدم از میان این همه خوبان، از میان این همه خوبان، برای زیستن با تو، برای زیستن با تو، میان این همه گواهان، میان این همه گواهان، بر لب آرم این سخن با تو، بر لب آرم این سخن با تو، وفادار خواهم ماند. وفادار خواهم ماند. در هر لحظه، در هر لحظه، در هر جا، در هر جا پذیرا میشوی آیا پذیرا میشوی آیا تو با من این چنین هستی تو با من این چنین هستی که من با تو؟ که من با تو. به نام نامی یزدان. به نام نامی یزدان. پذیرا میشوم پذیرا میشوم مهر تو را از جان، مهر تو را از جان، همکنون همکنون باز میگویم میان انجمن با تو، باز میگویم میان انجمن با تو، وفادار تو خواهم ماند. وفادار تو خواهم ماند. در هر لحظه، در هر لحظه، در هر جا، در هر جا، برای زیستن با تو. برای زیستن با تو. تو هم با من چنان با مهر پیمان کن تو هم با من چنان با مهر پیمان کن که من با تو. که من با تو. همایون باد این پیمان، همایون باد این پیوند، گرامی باد این سوگند.